کمای گل سلام. تازه هایسکول خلاص کرده بودم. کالج رفتم که درباره هگل دیالکتیک است خبر شدم. دیگه یک است مرا ذهن از مرا بسیار مشغول میکرد. ما درباره این است کافی سوچ بچار میکردم. اینترست از ما از خاطر ازی بود که مطابق از او کسته شعور انسان کسته چطور ارتقا نه یا تاریخ انسان کسته چطور ارتقا نه یا مطلب تو از هر زاویه همی زندگی انسانی رو میگیری، چای که تو شعور رو میگیری، چای که تو تاریخ رو کسته میگیری. منیزو هگل کسته دیالکتیکس کسته توتال سیدن ترمینولوژی است. هر کس از خود خو کسته او را میتونه از خود خو انترپریتیشن داشته باشه، از خود خو پرسپکتیو بگیره که او رو چطور مینینگ نبره از خود خود. او زمان کسته در ذهن از ما کسته او رو ما در عنوان یک سایکل، در عنوان کسته یک حساب کنو که یک انجنی نالیج پروڈکشن یا در حساب ازی بگی که ارتقای شعور کسته ما در ازی سی عنوان کسته ور ما انترپریت کده بودم کسته دمزو بنیاد کسته ور ما سوچ میکدم. دیگه امزو خاطر برای از ما کسته انترستید بود. از خاطر ازی انترستید بود که او زمان ما درباره ارتقا که سوچ میکردم، یادی که در خود ما میخوانم که در مطلب یالی موضوع از ماست که ما بایولوژیکل والا ارتقا منی او زمان که ما زیادتر درباره ارتقای ذهن یا درباره ارتقای ازی که کلچر چطور ارتقا نه یا معاشره انسانی که است چطور از هول چطور که است ارتقا نه اینترست از ما که است زیادتر درباره این بود. خب او کسته هگل مگه که سه دانه کوشش ترمینولوژی داره، یک شسته تیسیس. خلاصه ما میخوایم صرف در حد شعور کسته نمیشه محدود کنیم شده. تیسیس در زی سنس که مطلب یک دانه ایدیا که او ایدیا کسته وایدلی اکسپتد میشه، یعنی در کلان لیول کسته در کلان سطح پیمانه کسته مردم آور کسته و ایدیا کسته قبول بونه. هر وقت که یک ایدیا در من یک معاشره بسیار در کلان پیمانه مردم آور قبول کرد، در ضد دزو کسته یک ایدیا ضرور کسته پیدا میشه. اور کسته هم گفت کسته انتی تیسیس. وقتی که تیسیس کسته کوشش نه، وقتی که خلاف یگو نو نریتیو یا گو نو ایدیا کیامات وزو کشش نخود خود دیفند کنه. نه دوران ازی دیفند کسته و کوشش نه ریزنینگ پیدا کنه. خلاصه کسته دیگه اسکالرز ازو کسته درباره امزی کوشش نکی نظریه مو چی چرنگه کسته دفاع کنه. ازو خاطر او ایدیا خودم جو تیسیس کسته فربا شده موره، موتا شده موره، مطلب میچور شده موره. و او که انتی تیسیس او کوشش نکی تیسیس را کسته و ایدیا که وایدلی اکسپتید اور چطور کسته شکست بده. بزمزو خاطر کسته هم کسته در کوشش نکی ریزنینگ برای پیدا کنه، لاجیک پیدا کنه، سورس پیدا کنه. منی زی کلیشی تیسیس و انتی تیسیس کسته یک توتالی نو لیولی نالج، یک نو شعور که استماچر که اردوشی هم تیسیس هم انتی تیسیس از خامیای خبر میشه، از خوبیای خبر میشه. همزو خاطر که است اوتیم که در ذهن از ما بود ما می که یک بسیار خوب ایدیا است. همیشه که است باید یک ثانیت نباشه، تنوع باشه. وجه تنوعی است که دو سیتی که خاص طور پر یک تیسیس یک انتی تیسیس یا دو ایدیا که مخالف یک دیگه هسته، اینا که است همیشه کوشش مونه که وایدلی اکسپتد شونه. یعنی برای ازی که مطلب اونا وایدلی اکسپتد شونه اونا که است باید همون قصد کوالیتی لیولی تفکر خور سوچ خور زرای خور که است برایش بگیرم. وچر که ما تازه کسته ساینس شروع کرده بودم، تازه کسته میخوانی. وقتی که تو های سکول موری مطلب تو خود تو استودنت ساینس میگیری، لیکن مو بسیار در بگنر لیولی و کالج هم کسته مویا او وقت کسته مو زیادتر انفارمیشن ابزارب منی. خلاصه مو کنزیومر نالج است در زو لیول کسته کانسپت از مو کسته بریز مو کسته کلیر نیه. لیکن مو او تمام کسته کانسپتی تر که ساینس چطور فانکشن نخو چیز انجن نالج پرودوس نه. دیگه او تمام کسته کانسپتی از مو قصد کلیر نبود. دیگه ما کسته دمزو پرسپکتیوی هگلیان دیالکتیک کسته ما ساینس رم تو میکنم. ما گفتم خو ساینس هم کسته در عنوان یک انجن است. کسته خودی ساینس کسته یک اگزمپل است که مطلب نالج رو کسته چطور کسته بنیزو کسته پرودوس مونه. دیگه کسته خو مقصد ازی تمام ازی گواهی بود که یک تیم مو که مطلب ما کالج درو میخواندم یا خراج بودم یا هرچی که یک ایدیا دیگه کسته ما روشناس شدم.
که او کسته کم برای از ما کسته شاکینگ بود او ایده که بود شما تمامیش شنیده باشین او ایده کسته the idea the end of the history یعنی تاریخ کسته ختم شه و the last man کسته کانسپتی از جپانیز پروفسور امریکن است مطلب چیزا جپانیز کسته چیزا اوریجن کسته از ژاپن است فوکویاما فرانسیس فوکویاما کسته تمامی از مو کسته اکثر از مو شاید شنیده باشی کسته اونایی که اینترستید از منی فیلده کسته وقتی که گفت the end of history مطلب کلیم از اوی بود که امریکا کسته تکسیز کسته چیزا کسته رشیا کسته یا چاینا کسته اینا کسته کامونیست یا مطلب سوشلیست والا کسته کانسپتی اگینست کپیتالیزم کسته دو ایدیا کسته اینا منی کلیش کردن برای یک بسیار لانگ عرصه سوویت یونین کلیپس کرد چاینا کسته مارکت اکانومی کسته اداپت کرد البته کسته مودیفاید شکل شي لیکن بعضم کسته اوپن اکانومی اوپن مارکت اکانومی کسته و اکسپت کرد همزو خاطر کسته او گفت که اینچ کسته سینتزیس کسته نشد بلکه تیسیز کسته جیت کرد از هول کسته دزی سنس که امریکن کانسپت دموکراسی قد کپیتالیزم کسته جیت کرد دیگه کسته فیوچر انسان کسته منیمزیه دیگه معاشره ها که بخواه نخواه اونا کسته مجبور میشه آیسته آیسته امی نظریه رهی کسته قبول کنه خب کم برای از ما کسته چر که ما هیگلیان دایلکتیک کسته د ذهن از ما بود که د انوان سایکل میچله کم مطلب مره خود دیگه ذهنی والا کسته آدم که سوچ منی کم د ذهن از ما کسته کم یر مطلب درو قبول نمکد د زی سنس قبول نمکد ما مگر ای کسته اند اف هیستری باشه کسته کپیتالیزم د زی فارمیت کمیالی مودرو منگرنی و همی تر کسته دموکراسی د زی فارمیت که مودرو کسته منگرنی اردوش کسته منیخ یک بلوک خامی داره حتی که او تمام ایویدنت بود یک موضوعی دیگه ټاپیک است دیگه خلاصه د ذهن از ما ترامات که اگر مو اند اف هیستری شده مو گو نو ایدیا د مقابل زنانیه که مطلب نار کسته چیلنج کنه دیگه کسته ای چیزا کسته یک کسته تقریبا مو میتونی بگی که یک نو دوری میدیول ایجز کسته یا مو تر بگی که دور جاهلیت مو مرچر که وقتی که یک دفعه یکسانیت آمد دمانی پوره انسانا کسته مخالفت کسته دمانیش کم شد مخالفت کسته مرد یکسانیت که آمد ساینس استه کسته لستر خوره یا مچمک خوره کسته از دست میده او کسته علیه کاری چیزا جور میشه علیه کاری پریزی میشه که برای صرف کنه دمو رولینگ کلاس کسته خب خلاصه د ساده زبان بگم نمیخوام کسته کلو کامپلیکیت کنم ای تر بگی که ساینس زنگ میزنه تاریخ زنگ میزنه دمانیش کسته لیتریچر است زنگ میزنه و همیشه کسته و ای تر بگی که شعوری ارتقای انسان کسته و همی تر کسته سوشل پروگرس کسته است کسته سلو داون میشه خب مانیش ما کلو ترمینالوژی در پرتاو منم هر کدام از نار باید بگیری تشریح کنی چیزا کنی خلاصه ما دوباره ذهنی چیزی از خود میگم این چیزا مطلب ذهن از ما تربط کی تاکي کانسپتی نیو میډل ایست کسته شروع شد که تمامی از ما درو obvious گوار میزنم چیزایی که تمامی از مو خبری بس از خاطر زمای مثال بدم که برای مو کسته آسان شونه بای دمره موجوده حالات یک ریزه بیکگراوند گرفته خونه میډلیست کسته نیو میډلیست کانسپت شرکسته بوش کت ایدز کو کسته قدو آدمایی که هلپ مکچره اونا کسته مات مو کسته وش کده که مردمایی که دمانی میډلیست بود یا ایدیا کسته نگرفتی ترکینا بود مردمایی که د افغانستان بود و ایدیا رو تر نگرفت مردمایی کسته هم منی عراق کسته هم منی افغانستان کسته مردمایی کسته دموکراسی را خاص طور پر الیت کلاس شما اگر مردم بگم شاید کم غلط باشه الیت کلاس کسته دزی سنس کسته کپیتالیزم را قد دموکراسی را کسته دزی سنس اونا گرفتن که مو کسته لوٹمار کنی اونا کسته دوباره هیومن پروگرس را کسته ایز بیزنس ماڈل کسته تو کدن پورا مطلب خلاصه خود دموکراسی خود هیومن رایٹس کسته خود حقوق خواتین هر چی کس مطلب سوشل پروگرس والا مو کواش میکنی
او کسته یک سورسی دولت کسته جور شد. خلاصه کسته مورمو که انجویزم بگی او کسته دامینین شد. از دیگه طرف کسته اسلامیزم کسته دمانیجی کسته آمد چیزا کسته اون کسته یک حصه دیگه کسته دنوان چلنج شد. خو خلاصه فاست فورورد گفته مردم کسته امریکا کسته درو چیزی خور جمع درو کسته از افغانستان برو بدر شد، از عراق خود خور درو مینیمایز کوشش نه ترانسفر کنه که در اردن بره یا مطلب کوشش منه که او چاینایی که اینا کسته مو گفته کیمپ از مو ماده اونا کسته درو کاونتر منه خلاف از نه کسته یعنی چاینا کسته دینوان یک نوع انتیتیسیز پدر شد. دیگه کسته ریزه اسلامی ولا کسته چیزا مثل که ایران است یا مثل که طالبان است یا مثل دیگه چیزا کسته ایران کسته دیار کدام شی دینوان یک انتیتیسیز کسته نظریات از نه کسته برو بدر شد. خلاصه مو کانسپتی اند اف هیستری کسته ختم شد. اگرچه این تلخه که مطلب ما در او کسته مینگرنی که او چیز که مطلب در افغانستان شد بسیار تلخ هسته، خاص طور پر قیمت از او کسته برای مردم از مو کسته بسیار زیاده. لیکن ما میگم که یک عملی تاریخی است برای ازی کسته باید مو پروسس تیرم شد. دیگه ما تا اینجا مادم یک ریزه بکگراند دادم، اگرچه بکگراند دراز بود امیدم منده نشده باشن. اینال کسته ما میخوایم دبلی پوینت خواهیم اینال ما میخوایم کسته اصل تفسیری خور کسته که ما میخواستم پیش کنم. خب او تفسیره یه بود که دمیتی ما کسته شما دیدین عمران خان کسته خوچی تبالی منی حکومت است دمنی چیزا کسته در پاکستان کسته کیامات او کسته مگوت ما کسته ریاستی مدینه کسته کانسپت شد بسیار اترکتیو بود برای بسیار کلان مردم، بسیار کلان وعده داد که مردم کسته از دیگه جا کسته ما پاکستان کسته برای جاب ما برای ویزیت ما، یعنی پاکستان کسته بالکل یک نو مدل مو پیش منی که او مدل از مو کسته از سوشلیست چیزا کسته مثل که مطلب مدل سوشلیست ملکایی که مثل اسکندیناویان کنتریز است اونا کسته نه مگوت موز نه کدام ادوانس میشی موز خودون کسته یک مدل میری که ریاست مدل چیزی کدام بهتر میشه، نه صرف کسته مردمایی که پاکستان است اونایی که باشنده پاکستانی است سیتیزن پاکستانی بلکه حالات زندگی نه بسیار کلو خوب میشه، بلکه مردمایی که در امریکا اونا است برای کار و برای چیزا ما خلاصه تمامیش بروی دروش است ما چی تفصیل شما رو بگم که است دیگه خلاصه این علی تابالی حکومت چی مکمل نشده مو کسته وش کدی که کانسپت کسته فیل شد. خب ریزن که فیل شد کسته برای زیگلاس برای پاکستانی خوب شد که مطلب یک اکسپریانس البته اکسپریانس تلخ که گو کس دیگه باز دمزی نام کسته ماده و نارکس بازی ددن نمیکنه. امید از ما ترسته چرکی این کانسپت کسته بسیار کلان اترکشن داشت و این اترکشن ازی کسته از وجود پاکستان قدم کسته پیشتر بود. دینوانی خلافت موومنت کسته اونها دوام کرد که اگر مو خلافت دگیر از مو بای کسته ورم خلافت هم کسته دمنی هندوستان کسته مو بای د طرز عثمانی والا کسته مو بسیار طاقت ورم شی بسیار زندگی مردم کسته چینج بنی و خلافت موومنت کی مرد از بعد کسته نو اسلامی گروپا که دمنی پاکستان هم خاص طور پر جماعت اسلامی کسته مودودی والا گروپ ما تب درو میخوام یک فاست فورورد بیک فورورد والا کسته فاست مور کدام از در باید واز کنی مزید دیتیل بگیره، لیکن ما میخوایم کنکلوژن رکسته بیان کنم دیگه منی ازو کسته اونا کسته بسیار کټکټه واده آمدد که مو انتر موشی یا مو انترمونی و یک کلانی سی جوانار کسته نا زین چر کسته مشغول کدد. عمران خان مات نشودد که مطلب ایتر که اینا دوام کد دینوانی برای تقریر سیه برای تقریر خوبه لیکن او کسته ناکام مند. بزمو تر کسته طالبان کسته همیشه اینا دوام کد که مو مطلب امارت اسلامی از مو قیامات منی ازو عدالت و عمری است مو کسته زندگی مردم انتر بدلین منیش امن ما اقتصاد چی بدلی میشه و چیزیش بدلی میشه. خلاصه دعوایش بسیار کټکټاو دین روی مردم مات چند ماه است صرف منی حکومت از نه کسته د زو لیول رسیدن که اینا برایزی که خرچیخ پورا کنه کسته مردمار اقوام نه زونا کسته دیمان یعنی اقوا برای تاوان حکومت نه کسته مردمار اقوا برای تاوان
بله خروج گسپو بوزی مردم کست درو تکس میزنه او شور کسته تاکی مردم کسته چیزا کنه یعنی کرپشن در نام اسلام کسته لوٹمار کسته در نام اسلام کسته او وعده هایی که نقد مردم کدد عمل از نکسته درو مردم نشون ده آزر مردم خود قول دزی خبیزم تایپای است لیکن یقین کن که افغانام کسته استی کسته چیزا کسته از گیر از نکسته ده تنگ ماه ای وعده ها را که نکده بود وعده های از نکسته از گیر مردم بر خلاصه باز ما مایم بریم زو گپ که مطلب ما شروع کردم تیسیز انتیتیسیز ان سنتیسیز برای که شعور مردم بال بوره لازمی بود که اردو پروسس تیر شونه یعنی دموکراسی که امریکا وردت اند اف هیستری والا کس کت کپیتالیزم خو اور مردم وشکت بس در مقابلش کست طالبان نظام زیرم کست وشکت اردو نظام را کست مردم خامیش وشکت ام خوبیش چیزا کست وشکت اردو اکسپریانس مردم وشکت تیسیز انتیتیسیز یعنی الطرف سنتیسیز کست موری خوب امزو خاطر کست یعنی تفسیری از ما بود من پاکستان هم کسته موش که مردم پیپلز پارتی را موش کده مسلم لیگ را کسته اکسپریانس شیر کده خلاصه کسته پیپلز پارتی سوشلیست چیزا داره منیفستو داره چیزا کسته مسلم لیگ کسته مور کسته مور بگی کسته رایت هند والا کسته مور کپیتالیست والا کسته نظریات کسته داره خلاصه این ریاست مدینه والا رم کسته وش کده آرسی نظریات کسته وش کده دیگه خب خلاصه امی واقعیت را کسته ما میخوایم بگم گو نو گپ من دقول نزدم توال کسته ما مگو ما تفسیری مگو نال کسته واری تفسیری از ما یک جمله ذکر کسته کلو خوشی ما یک دنه مطلب که فارمر کپیتالیست است سوشلیست است بخشش باشه او کسته مطلب زیاتر دواره کلچر والا کسته کریتیک من از لحاظی سوشلیستا کسته یا مطلب امور کسته مو بگی که چیزا والا کسته ما ترمینالوجیش کسته زین مرفته خلاصه که سایکو انالیسیس آن خب ده زین از ما مات بخشش باشه و سایکو انالیسیس کسته و زین چی کسته مور خو مو ده زود ترمینالوجیش کار ندارم و ما هم کسته طرفی چیزیش کسته که مگبش کسته او کسته سوشلیستار کسته میشه مشورم ده کاملیستار کسته میشه مشورم ده که این تایمی عمل نیه شما که یک دفعه ایدیشم که شکست خورده نه که مطلب سوویت یونین شکست ریخت چی شد همی که مطلب چاینا کسته اوپن مارکت اکانومی کسته قبول کرد شما ای تیم عمل نیه از خاطر ازی عمل نیه که چرک شما نظریات که داشتن نظریات شما شکار شکست ریخت شد شما موقع ملام شد شما ده پاور امادین ده طاقت امادین لیکن شما سنبال نتنستین ای تیم سوچ است بیشین آرام سوچ کن فکر کن غور کن چیزا کسته باعث شد که ایدیشم نظریشم شکست بخوره و نو راه چیز است نو راه کسته شما برای زو کسته برو بدرکن خب تمام از واقعات که ما گفتم ما چرک دازرگی مگم مخاطب از ما کسته قومای ما بهشک ریزه سرکل شی باشه ورم چرک مد زبانی ازرگی کویتگی مگه لیکن بازم اصل مقصد شعور است که ما میخوایم بگم فرق نمونه که من از تایم کسته چه زمانه چه قسمش میگیره خلاصه گپ مایر میخواستم بگم که آزری از موم کسته بله باز چیزا کسته بسیار یقین داشت مثال میدم شما را آزرگویی که در وطن است اینا کسته در بله چیزا تیر کردن در چون آماده باشه جنبش تبسم آمد از بعد کسته میخواست اینا که الکتریسیتی که میماد لاین الکتریسیتی که از منی بامیان که نمیخواست تیر شنور که دایورت کرد اشرف غنی کسته از بعد اینا کسته جنبش روشنایی کسته اینا کرد خلاصه یک منیزی که چندان جوانای از موکی شهید شد که منیزی کسته حکومت اشرف غنی منیزو دهشتگردی کرد که اینا ختم کرد خلاصه اردو جنبش کسته از منی آزره ختم شد این تیم کسته آزره تقریبا این چیز کسته ده غولیج نیه یک ریزه جیغ قوم پرستی است که او هم کسته صرف چرک بنیاد نداره کو نظریه نداره کو منیفستو نداره صرف ده بنیادی قوم پرستی مو نمیتونه کو جای پیش برد و گو ریزه نحیف آواز درباره هزارستان هم است او هم کسته چرکی از خاطر ازی که اونا کسته مثل که یهودی است یک کانسپت زایون داره که مطلب اونا مگمو یک ایدیل سوسایتی چطور جور من یک ایدیل شهرچای که مطلب در امریکا است اونا کسته زایون پارک دارن خود کوشش نه ایدیل سیتی خمین جور کنه گر استرالیا هم است اونا در ایریس خود میخوایم ایدیل سیتی خود هر جای که است اونا جور تو د افریقایی د استرالیایی تو د امریکایی تو د یورپی خلاصه کسته یا تو د ملک از خود خواسته برای آزرم کسته آزره د زولی ول نماد وقتی که موگب از ارجاد میزنی مو صرف یک ټوکړی زمین را کسته موگب شي میزنی
و او که مطلب یک کلان 3000 کس که دوران تاریخ خلاص کرده، مطلب یک دوران 130 سال یا 150 سال کس مو کس همیشه برای ماتم منی مو دوباره یک ایدئل سیتی کس دوباره نه کس سوچ نمونی یا سوچ نکرده. خب خلاصه کس تفسیری از ما هم باز برای قومامات تامیق از گوار زدن توال تفسیری از ما نکردم. اینا پارتی تفسیر است خود اکچوال پوینت که ما میخوایم بگم اور کس توال نگفتم دیگه. اینا ما میخوایم درباره پوینت بای مستست سلو میخوایم دو پوینت دیگه بگم. خب عمران خان چرا ناکام شد به نظر شما؟ آیا مطلب او کس مخلص نبود یا بعضی تر که مردم هم گه کس اور آرمی نیشت؟ بس طالبان چرا کس ناکام شد؟ در نظر از ما اردو شکست از خاطر زی بود که اینا آدم نداشت دیگه. کس ما همیشه کنار که تو اونمو شعر فارسی که بسیار آمیانه شد زین از ما مایم گه توانا بود، هر که دانا بود، زدانش دل پیر برنا بود. عمران خان ما صرفی کس دبل نظریه کس یقین کرده بود از برو که مطلب بلی زو چطور عمل منیور کس سوچ نکرده. طالبان هم کس صرف دوباره سوچ نکی یار شریعت است مو کس شریعت خانده مگر مور کس صرف امیر عمل پیرا کنی معاشره کس خود چروست میشن. نه، برای زی چیزا کس یک انگریدینس که در کار داره و انگریدینس کس اینا کس برای زو کار نکرد. و انگریدینس است که اینا اردوش آدم ندارن روی دروش حکومت طالبان وقت منی چند ما درو کس اکانومی کس تزگیر شمورن تیگه مطلب د خوف د زور خوف و د زور چیزا شاید کنترل کنه لیکن حکومت کس نمیتونه. نگو ایدئل حکومتی که اینا میخواد جور کنه، کامیاب حکومت که میخواد جور کنه، نور عمران خان تنیست نو کس طالبان تنیست. خو اینا مو میخوایم از این اردو مو چی سبق میگیره دوباره حاضر کس وقتی که جنبش روشنایی آمد، وقتی که جنبش تبسم که آمد د پروسس شکست مو تروی سوشال میدیا فالو کردم. د زین ما بسیار گوامات ما میخواستم بگم لیکن ما نگفتم. یک ریزن چیز خاطر ما نگفتم که مو کسته قوما باز قوما حساسیت داره، خاص طور پر او چیزی که حاضر کویتا مگه دیگه همزو خاطر ما گفتم مگر ما گپ خور بگی بازو کسته دنوانی تنقید گفتم شه نمیخواستم کسته دیل قوما کسته بد شنه. لیکن حقیقت یہ است انال که تیر شده تمام چیزا انالی تمام چیز که زیرو شده انال تایم است گبی جیجی کر کسته ما دوباره میگم این تایم عمل نیه، تایم ششتو غور کدو فکر کدو است. خو انال ما خاطر سوچ خود خور انال کسته ما میگم در نظر از ما از رو کم زیاد تندروی مکت دونج کسته. خو تندروی در زی سنس که یمو بیسیک انگریدینس خونم گفت اینا صرف نظریه کسته سوچ میکرد. تمامی از نامی تر کستم گفت حالا بور دموکراسی کسته بایری حالا که چیزا کنی ایر دباریش سوچتم که یار دموکراسی کسته از خود خو یک تشکیلات دکار در تو از خود ازره کسته یک حزب وحدت که داشت امور کسته اینا کنورت نتنیست دمونه یک دنه پولیتیکل پارتی، یک دنه دموکراتیک پارتی. وقتی که تو یه خود تو یک تشکیلات کسته تو کنورت نتنی تو چطور میتونی پورا معاشره کسته تو میخوای تبدیل کنی. همزه خاطر کسته ما تندروی میگم ما اینا کلان توپ بود. اولنا توپ بریزی بود که از رو خود یک دموکراتیک سوسایتی برای جور کنه. مو توالی دزور لیول کسته مکامیاب نشته نداشتی از منی حزب وحدت کسته دمنی چیزا کسته جوش دمنی ارباب هزارجات کسته یک لانگ هیستری ازی داره که مطلب اربابا داشتن، رئیسا داشتن یا میر داشتن یا خان داشتن یا هرچی که داشتن دیگه مو کلچر کسته دوباره منی حاضر آمادمی منی اینجی 20 سال که ریلیکس شده. هر لیدر که بود اونا کوشش کرد خودون چه ریزه ارباب باشه. ما نمیگم خالی یک چندانه کتر لیدرشپ یا حاضر نمیگم. هر کس در لیول از خود یک ریزه مینی ارباب کسته جور شده در کسته مطابقی وسو ایریخ کسته دیگه کسته همزو خاطر کسته ای بسیار کتر تو بود. صرف ایتا نمیشه که مطلب تو دمانی روڑا و در شو جخشور کو جلسه کو جلوس کو بازی کسته دموکراسی مای نه دزو لیول نمای باید کسته ذهنا کسته دموکراتیک باشه، سوچ و فکر باشه که مطلب تو وقتی که مگه ما معاشره طرف پروگرس مورم تو باید کلیر pathway برای کسته دیفاین کده باشی و اور کسته تو قد مردما کسته کنوی کده باشی. بیل که ما یک چند مثال بدم تا که چیزش نه گپ خود دور دراز است.
بیزم که دور درازه دیگه ما میخوایم که است مثال بدم. مثال به طور پر ما امریکا رو مثالش میدم. خب چرکی کم مطلب مثالش واضح تر است، خبرشی وایدلی مردم گوش منه زیاتر مردم خبرم خاطر ما که است مثال زیر میدم. منی امریکا که است یک کانسپت که مطلب بسیار چیزا داره حساب کنو که کشش داره برای مردم، مطلب پالیتیکس گردم زود چه کار میخوره و ایده پروگرس است و سوشل پروگرس، یعنی سوسایتی که است از هول که است چطور پروگرس یک کانسپت است، یک امبرلا کانسپت است، که دموکراسی یک کانسپت است، لیکن یہ خود هزارها دانه زیر مجموعه داره. وقتی که مثلا ما پروگرس میگی، مثال به طور پر یک حصه که مثلا نام پروگرس که نیو طرف هلت است، یعنی مردم هلدیر باشه. بس حالی وقتی که تو گب زیر میزنی بازی خود ازی کسته گلوک زیر مجموعه داره، چرا یک گلوک کلانی سی ناجوریا است. مثال طور پر دیابتیز است، دیابتیز خاص طور پر غریب علاقه است. بس امزو خاطر یک کلانی سی مردم برزی یعنی سی پروگرس است، یک ریزا ایدیا میگیره که مطلب قابل عمل باشه، قابل یک کټه سی مردم میگه مو کسته برای مردمایی که دیابتیز داره برز نه کسته مو انصاف پروواید کنی زندگی از نار کست برای ای وقتی که تو پروگرس برای دیابتیز مردم زدی برای حقوق ناگب میزنی، یعنی یک حصه سوشل پروگرس است. همزو خاطر مردم درباره ازی که مطلب دوایایی که تو درباره دیابتیز است مگور اویلیبل کو قیمتاش ارزان کو یک سی دیماند کسته، علاج از نار کست تو آسان کنو یک دیگه سیش کسته. بزو آدمایی که وزن کمه برای زوم باڈی جستس، و آدمایی که وزن زیاده इससे सोशल प्रोग्रेस है कि हमेशा कस्ता शुमो कस्ता दमनी मीडिया के निशो में दिन ब्रिक मर्दमार कस्ता खूब फिट मर्दमार निशो में दिन वो आदमाई की कम वजन ज़्यादा शुमो उनार शेम मनन बॉडी शेम तो ये इससे प्रोग्रेस है। तमा खाली दरोई मिसाल आर में जानवरार मोतोह कने दबारे हुकूक जानवरा ये इससे सोशल प्रोग्रेस दबारे स्टूडेंटा मोतोह कने स्टूडेंटा रेजर इज अ टॉपिक कस्ता तो खाली बिगर क्लासरूम साइज मतलब चिरंगा कस्ता तू चीज़ा कस्ता मुनी बनेजू कस्ता रिलीजियस फ्रीडम के मतलब तो दमने स्कूलिंग मुनी या चिरंगा टीचर कस्ता तो हायर मुनी कस्ता बनेजू कस्ता खुलासा सोशल प्रोग्रेस हो चिया का द मुकाबले जो द ज़ेर मजबूर जो कस्ता एक ब्लूक एक कलान कॉन्सेप्ट अस्ते कि दबले जो कस्ता मर्दमा कार न सिर्फ हुकूमत हर फर्द हर लेवल हर सेक्शन कस्ता खुलासा वो आदमाई की कंज्यूमर است برای زو جस्टिस برای ناجوری است جस्टिस برای زی که मतलब मदर लीव की फादर्स पेड लीव मालूम नहीं है कि खुलासा हर कस द मुताबिक कस खुद खू की मिंग रहा है कि से सोसाइटी प्रोग्रेस कार दर उना कस برای زو आवाज बरना कार ये नशमो खुदन चुम शाहिद हस्ते हजार हाँ टॉपिक कस्ता दबारेश मर्दमा हत्ता कि फुल रीजर जे चीज़ा के बाज़ वक़्त मर्दमा खंदेश माय लेकिन ना कस्ता हत्ता कि एक टर्मिनोलॉजी दी एक टर्मिनोलॉजी की तो गो دختر گو خاطر که تو میگنی تو میس مگی یا میسیز مگی یا ایمس یا صرف دنزیل حد تک است مردم جد و جهت نبرش کست امو تر دموکراسی هم کست اینمی تر کست از خودو هزارها دن زیر مجموعه داره کست. اگر مو صرف دزیل که سوچ کنی که یار مو بور جلسه کنی جلوس کنی توییت کنی اینا تماش پارتی است ما خوشحالم که مطلب است لیکن در نظر از ما یک کٹا جمپ بود همزو خاطر که یک چند नफरा की शहीद शुद तमाम इसी चीज़ा स्टॉप शुद अगर मतलब इना क्लियर कॉन्सेप्ट शी मुबुत बस वो कैसा मुगत मो बरेज़ु कैसा कार ने यकीन को ताइम रोज़र कैसा ख़त्म न मुशद जुम्बिशाय शुम कैसा ताइम रोज़र कैसा जारी व सारी मोमेंट कैसा तो चरा ये कैसा इम्पोर्टेंट है इस खातिर ऐसी इम्पोर्टेंट है कि मो कैसा आदम نداشته دغول همین طرح مثلا طالبان یک ایده گرفت یک تصوری ندارن ولی حکومت که آمدن تو آدم نداره که ران کنه و قابل بلش عمل کنه یقین کو فول استوپید ایده باشه اگر تو آدم داشته باشی که ولی زور و قابل عمل کنه و بنفیت از او کس ضرور ملاو شه. اما در کس عمران خان آمد ایده خوبه کانسپت خوبه اینا کس آدم نداشتن که ور کس قابل عمل کنه دبنی از او کس یعنی می چیز رکست دمو درباره آزرم کو منال مستن بریز موز خاطر از امپورتنت چر که مومگی گبی خاص طور پر گبی هزارستان مردمان کست میزنه که ایدیل کانسپت است मतलब अगर मोर सिर्फ दहत सरजमीन बिगड़ी कैसा अमी ये कैसा मर्दमार डिसअपॉइंट ना चर अजी पेशा मतलब ये नहीं इबादत एक दौर बुद्ध की हजारजात कैसे ना गिरश बुद्ध ये कलाम दौर कैसा हुकूमत मरकजी बलिश कंट्रोल ना थे इस बात कंट्रोल कद भामियान रहा दई कुंडी रहा बेसुद रहा
جاغوری کس زیر دست آذر بود نه دیفند تنیستین نه پروگرس تنیستین شیره نه حکومت دمانش تشکیل تنیستین هیچ کار نتنیستین کس دبریش کستا از خاطر چیز از خاطر از نکی نه آدم نداشتن از خاطر ایزی امزو خاطر کستا ما مشیر دوارم گو توانا بود هر که دانا بود زی دانش دل پیر برنا بود مسئله آزره از تمام کلان مسئله آزره در نظر از ما کستا توانایی امزو خاطر ما هم جنبشی توانایی اگر آزره میخواه شروع کنه در نظر از ما یک است اثری دیگه جنبش کرده بسیار زیاد ضروری است وقت که ما جنبش توانایی میگم مقصد از ما یک سیاسی حرکت نیست بلکه ما اردازی سینس میگم که هر فردی آزره چرا که برای آزره کانسپتی تر شده که آزره مظلوم است ذره دی مدد در ایر باید بچاو کنه یعنی مظلوم زدایی که از منی زی برو بدرش نه او تیم تو میتونی کنی تیم که تو دانا باشی توانا بود هر کی دانا بود زدانش دل پیر برنا بود که هر آدم که سوچ کنه هر آزره چاهی که دختر چاهی که بچه چاهی که زن چاهی که مرد که سوچ کنه که ما مظلوم نباشم ایز آزره ما باید مظلوم نباشم بلکه ما کسته خود توانا کنم که ما کسته دیگای خود کسته از مظلومیت کسته مو بدر کنی مو کسته اینی تایپ جنبشی که میگری هر فرد ده جایز خود کسته مو کسته کوشش منه استاد کسته دوانی کلاس روم کوشش نه استودنت منی کلاس درس کوشش منه کارگر کسته سرکار منه هنرمند سر چیزه منه خلاصه هر چیزی که مطلب چیزا منه دیگه دنیا تخلیق نه موقع نه کسته برای تخلیق کار تخلیق منه اینونت منه ساینتیست کسته ریسرچ نه نو نالج کسته برای کسته پرودوس کنه سیاستدان کسته سوشل پروگرس تو منه اکونومیک پروگرس کسته تو منه ډیفاین منه امور کسته دولیش کسته کار منه خلاصه ډاکټر کسته د منه هیلث کسته کوشش منه مردمای خور کسته ریلیف بده هر کس د منی فیلد از خود کوشش منه خود د اینوانی ذات خود توانا کنه دو فرد یک جای میشه برای یک وایده کار نه کوشش منه کسته چیزا کنه یک گروه میتونه کنه دیگه ما خاطر میگم که اینجی صرف هر فرد خودش لیدره هر گروه کسته خودش لیدره منی فیلد از خود منی چیزی از خود وقتی که هر فیلد از هر فرد از مو کسته خود خوره دیگه مظلوم نبود و کسته توانا بود وقتی که صبح اگر تاریخ است شما چانس میده صبح از اراجات یک ټوکړه زمینی که دگیر شما آمد شما مایوس نمیشین شما عمران خان را صرف یک کانسپت ندارین که منیزو کسته ناکام شنین یا طالبان و کسته صرف یک عقیده و یک کانسپت کسته ندارن بلکه آدم دارین که اونها کسته روز کنم زو خاطر در نظر از ما کسته ای بسیار لازمیه که وقتی که مو کانسپتی هزارستان را مو گپ میزنی وقتی که مو گبی علم را کسته مو گپ میزنی همین حاضرگو که مو علم خوش داره مو علم دوستی مو کسته سپشت علم موری مو سپشت قلم موری صرف ده حد شعار نباشه بلکه کسته ده حد توانایی باشه یعنی ده حد قابلیت باشه ما اگر مگم یار ما کسته بانی چیز است منی ساینس استم منی گریزه فیلد ساینس استم ما باید کسته شاوروز بریزو کسته کوشش کنم و واقعی نشان بدم توانایی خور منیزو کسته منیزی فیلد کسته خود توانا کن اگر ما منیزی توانا کدم خود کسته حساب کنم که ما یک حصه معاشره از کسته پروگرس دادم امو هزارستان که دزین از موستو باید صرف یک تصور از یک ټوکړی زمین که د زیات کسته یک ایدیل سیتی باشه یک شعور باشه چیزا که مو بگیار مو انتر جورنی بریزو کسته چای که مو ده هر جای استه مو کسته اون مر جورنی نشو میدی اگر فرض کو تو د مریاباد استه تو باید کسته کوشش کنی که مریاباد کسته اون مو ایدیل هزار جاده که تو میگه ما انتر جورن مون مو حساب باشه بریزو اگر تو د بیروری میشنی اگر تو د مشهد میشنی یا تو د استرالیا میشنی یا تو د سیدنی میشنی یا د ملبورن میشنی خلاصه تو د هر کنج دنیا میشنی تو د افریقا میشنی اون مو هزارستان خور تو مو کانسپت که دره تو اون مرکز جور کو پرکتیکل نشان بدی که این مطلب اگر د پیش از مو وقتی هزار جاده ماد مو انترشپ جورنی نشان بدی اون نور کس تمام کوم جوبشی توانایی کسته که منیزی کسته ضرورت نه که مو ولی سڑکا بدرشنی ضرورت نه که مو گلونه گور بگیری ضرورت نه یه او پارتی سیاست است و هر کس که فیلد است اونا خودش کن لیکن باید از کسته او توانایی داشته باشه در نظر از ما کسته توقعات از آزره بودن کسته بسیار زیاده مطلب زی هزارستان ولا کانسپت کی مو داره که مو میار مو خود ملک باشه بس مو مسئله مسائل از مو ختم میشه در نظر از ما کسته قصاده نیه چرا که اگر مو صرف ده حدی صرف پالیټکس سوچ کدی مو کسته میتونه بسیار کټ ډیساپوینټمنت بدی دیگه کسته مو تر کی پاکستانیا کسته وقتی که
چې ځکه وقت کې انډیا که تقسیم شد مسلمانان پاکستان جور کرد مردم پاکستان دیساپوینت شدن مترکز وقت که بنگلادش پاکستان چیزش نمیشه پاکستانی هم مگه تو بنگلادش سر پاکستان که بنگلادش جدا شده سر پاکستان که پیشرفت شده ما گریسی اندیا هم بودیم مو زندگی از ما بسیار بهترم بود مو کسته بسیار زیاد پروگرس میکردیم مردم پشیمان شده دیگه مو تر کسته امروز کسته شما اگر شما ایتر توانایی والا کسته نرین جنبش وی توانایی که ما گفتیم جنبش ما توانایی ما از خاطر ازی میگم که چرکی ما گفتم جنبش تبسم شما کردین نیل شدین زیرو جنبشی روشنایی کردین ریزلت نیل زیرو شما هم خاطر دمزو سنس که ما شما میگم که یک جنبش دیگه هم کنین او جنبش است غور کن فکر کن راج پیدا کن و هر کس مطابق چیزی از خود کسته کوشش کنه که خود خود مظلوم زدایی کنه از خود خود از فرد از خود خود مظلوم زدایی کنه خود خود توانا کنه من هر فیلد است تو اکتری آرتیستی عالمی ساینتیستی کارگری اقتصاددانی هر کس است خلاصه دمنه فیلد از خود د عنوان گازره تو توانا واشی و او توانایی کسته تو کسته نشان بدی کسته و ما میگم که یک دیگه خورم کسته انکارج کنی گب دی همیشه کسته دیگه همزو خاطر ما میگم جنبش کسته چرا که نه صرف خود انسان کسته شعوری طور پر بلش کار کنه بلکه دیگرم کسته طرفش کسته بیاره خب خلاصه واپس ما این دولی همزو ټاپک کسته تیسیز موش کدی دموکراسی کسته انتیتیسیز کسته موش کدی طالبان کسته اردوشیر کسته ناکامیان شروعش کدی از این کسته مسبق بگیری برای مردم از خود خو برای قوم از خود خو که بشنی غور کنی سوچ کنی فکر کنی سنتسایز کنی جور کنی یک نو ایدیا کسته برو بدر کنی همی سوچ کدو غور کدو فکر کدو عمل کدو که مو تواناوش که اگر مو خود خو اگر گوتیم چانس ملاو شد ای جنریشن دیگه جنریشن که اگر از یک ټوکړی زمین باشه که ورو که مومگی هزارستان او کسته مایوسی والا نباشه منیزو کسته توانا آدما داشته باشی که ور واقعی آباد بیتنه واقعی کسته شیره یک ایدیل سیتی کسته بریش کسته جور کنه اینی کسته تفسیری از ما بود گپ بسیار دور دراز شد امیدنم که ما گپ خوره رسنده تنسته باشم داینده اگر شما اگر سوال دارین در این سلسله یا گوی چیز برایشم کلیر نبوده باشه یا خودون شما گوی ایدیا داشته باشین میتونین شما کسته زیر کامنت زیر ویدیو ریکارد کرده زمره ایکن یا که میسیج کرده برای زمره کسته رای ایکن تاکہ ما دوباره ازی کسته مزید امی گبر گفتگو کرده مزید کسته پیش بگوری ما کوشش کنم دوباره ازی دوباره امزی سبجیکت کسته مزید در فیوچر هر تایم که تایم ملاو شد مزید گفته بارم شاوشم خوش امید منم که ای ټاپک کسته خوش شما ماده باشد